اگه فرزند شما به صورت W یا قورباغه‌ای میشینه چی کار باید بکنید؟ سلام، به تربیت مک خوش اومدید. اگه کودکتون رو میبینید که زانوهای خودش رو موقع نشستن به حالتی قرار میده که به سمت جلو خم میشن، ولی مچ پاها و ساق پاها در دو طرف باسن قرار میگیرن و فرم نشستن اون از بالا شبیه حرف W انگلیسی یا قورباغه‌ای دیده میشه، ممکنه فکر کنید که خدای من، آیا این وضعیت باعث دردش میشه؟ یا با خودتون ممکنه بگید آیا باید به دکتر مراجعه کنم؟ آیا این وضعیت طبیعیه؟ شاید هم اطرافیان با تجربه و دلسوز شما میگن بچه‌تون نباید به این صورت بشینه و باید به پزشک مراجعه کنید. بنابراین در این ویدیو تصمیم داریم به این مسئله و اینکه چرا کودک شما به این صورت میشینه، چه چیزی طبیعیه و چه چیزی نیست و چه زمانی مهمه که به پزشک مراجعه کنید بپردازیم. علت W یا قورباغه‌ای نشستن کودکان. در دوران کودکی امکان چرخش باسن به دلیل انعطاف بدن در این سنین بیشتره. به همین دلیل کودکان به راحتی میتونن به شکل W بشینن. در واقع W نشستن برای کودکان راحت‌تر از نشستن صحیحه، چون هنوز اونها عضلات مرکزی بدنشون ضعیفه و نشستن قورباغه‌ای به اونها احساس ثبات بیشتری میده. همچنین قورباغه‌ای نشستن به کودک کمک میکنه که نگران افتادن خودش به جلو نباشه، چون به راحتی در این وضعیت میتونه تعادل خودش رو حفظ کنه. در نتیجه این نوع نشستن در کودکان نوپایان بسیار رایجه و مسلماً باعث بروز درد و ناراحتی در اونها نمیشه. عوارض و خطرات نشستن کودک به شکل W. نشستن W به خودی خودش مسئله نگران کننده نیستش. در اغلب کودکان در حوالی 3 سالگی قابل مشاهده است و اگر کودک شما فقط گاهی اوقات در این حالت میشینه، احتمالاً فقط روشی راحت برای بازی یا استراحت خودش انتخاب کرده و نشان دهنده اینه که اون میتونه در حالتهای مختلف حرکت داشته باشه. نکته بسیار مهمی که والدین باید به اون توجه داشته باشن اینه که اگر نشستن به شکل W به یک عادت در کودک تبدیل نشه، مسئله نگران کننده ای نخواهد بود. اما اگه این عادت طولانی مدته یا به صورت عمده کودک در هنگام نشستن تمایل به این وضعیت داشته باشه و نشستن به اشکال دیگه براش آزاردهنده، دشوار یا ناممکن باشه، حتما باید به پزشک مراجعه کنید تا بررسی کنید که آیا دلیلی برای نشستن کودک شما در این وضعیت وجود داره یا خیر، که میتونه نشان دهنده تأخیر در رشد یا مشکلات عصبی یا اسکلتی عضلانی باشه. بنابراین مهمه که کودک خودتون رو در این شرایط پیش پزشک ببرید. اگر فرزندتون به شکل W میشینه چیکار کنیم؟ اگر کودک نوپای شما از نشستن در حالت W لذت میبره، بهتره برای ترک این عادت و اصلاح رفتار در اون اقداماتی رو انجام بدید. اول از همه مرتباً به کودک خودتون یادآوری کنید که این وضعیت نشستن رو تغییر بده و در وضعیت صحیحی قرار بگیره. برای این کار تنها به جمله درست بشین بسنده نکنید و حالت صحیح نشستن رو بهش آموزش بدید. به اون یاد بدید که چجوری پاهاشو به حالت صاف و کشیده به جلو دراز کنه، زانوهاشو خم کنه و هر دو پا رو در یک طرف بدن قرار بده. 4 زانو بشینه. دومین کار اینه که برای نشستن کودک موقع بازی یا دیدن تلویزیون صندلی تهیه کنید و حتی الامکان از نشستن روی زمین جلوگیری کنید. در مرحله بعدی به پدربزرگ‌ها و مادربزرگ‌ها، همچنین پرستاران و مربیان مهد بگید که دائم به کودک تذکر ندن و به اونها اطمینان خاطر بدید که خودتون حواستون به این مسئله هست و جای نگرانی وجود نداره تا از آسیب روانی به کودک جلوگیری کنید.